پیامبر صلی الله علیه و سلم به بلال گفت که ای بلال، چی کاری انجام دادید که صدای خشخش نعلین تو پیش خودم در بهشت شنیدم؟ گفت من سیاه‌پوست یا رسول الله. گفت بله تو. گفت یا رسول الله خجلم. گفت نه تو یه کاری انجام میدید. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیدونم، ولی من یه کار انجام میدم. من هر موقع بی وضو میشم وضو میگیرم، حتی خوابیدنم من بر طهارت و وضوست. نمیذارم وقتی بی وضو بشم. گفت با همینه. در اسلام 3 چیز نیاز به وضو دارد: یکی طواف خانه خدا، یکی دست زدن به قرآن و یکی نماز خوندن. اگر کسی در طول روز با وضو باشد مثل بلال، همیشه از نظر روحی و روانی این حالت بهش دست میده که همیشه قرآن تو بغلشه، یا داره طواف خانه خدا میکنه یا در نمازه. وقتی که با وضو گرفتن در طول 24 ساعت این 3 حالت به تو دست داد، محال قرآن دست تو باشه معصیت خدا بکنی. قرآن تو بغلته، چون دست دادن به قرآن وضو میخواد، نماز خوندن هم وضو میخواد، طواف خانه خدا هم وضو میخواد. حالا تو طول روز با وضو هستی، پس مثل این که یک حالت معنوی برای تو شکل میگیره در طول زندگی، حالا چه تو بازار باشید، تو محل کسب باشید، هر کجا که باشید، حالتی که همیشه در نمازی و همیشه در طوافید، یک مسئولیت ایجاد میشه دیگه، دست از پا خطا نمیکنی.